سلام دوستان، سنایی هستم با یه آموزش دیگه در خدمت شماییم. جدیدن یوتیوبر شدم اما همش آموزش بدم. مثلا دوست ندارم یوتیوبر شدن رو حالا چون که تغییرات زیاد دادم. گفتم بهتون آموزش بدم، بهتر از خودم بگیرید تا یکی اشتباهی یه چیزایی که نباید رو بگه درست نیست. حالا خب توی ورژن 3 و 3.1 ما خیلی تغییراتش کلا فرانت عوض شده، همش از نو نوشته شده، ولی خب شکل قبلی در آوردیم که گیج نشید و پنل هم باگ نخوره، چون باگ فیکس کردن اینا خیلی داستان داره و ورژن قبلی باگ زیاد داشتیم نسبتا. این ورژن خیلی بهتر شده، اون تغییراتی که اشاره کردین یا باگایی که گفتین رو حل کردیم. حالا آموزش نود چیه؟ نود این فرض کنید یه پنل مرکزی، ما 5 تا سرور دیگه هم داریم، میخوام همه رو با این یه پنل مدیریت. خب اینجا اد نود که بزنیم، اینجا میایم از این قسمت میتونیم برداریم API توکن رو. API توکن لازم داره، آدرس لازم داره، پورت و نیم و بیس پس. بیس پس هم که برداریم و پیرم که اینجوری کپی کنیم بذاریم داخلش، پورت هم که 253 بود. یه اسم دلخواهم میدیم، من طبق معمول تست میزنم. این تست کاندیشن کار نمیکنه الان. چرا کار نمیکنه؟ چون ما اینجا بیس پس گذاشتیم. خب چرا بیس پس گذاشتیم تست کاندیشن کار نمیکنه؟ چون من تو سیستمم تست میکنم بیس پس نمیذارم سرمون. به این مورد من دقت نکرده بودم، ولی خب آپدیت بعدی یعنی میشه 3.0.3 حلش میکنم یا 3.0.2 حلش میکنم. خب ولی اینجا رو اضافهش کنیم خودش اتوماتیک وصل میشه، آنلاین همه چی رو میزنه، آپ تایم و ورژن ایکس ری و مموری و سی پی یو و همه چی. خب این وان میریم اون سرورمون رو انتخاب میکنیم، پورت هر پورتی که بازه و میسازیم. خب ببینیم اینجا ساخته شد یا نشد. بله اینجا هم ساخته شد و به همین. خب ما یه ترافیک براش تعیین میکنیم، مثلا میگیم 0.2. خب این ور چیز شد، این ورم تغییر. خب حالا امتحان میکنه که ببینیم اگر بهش وصل بشیم چه اتفاقی میفته. اتفاقی که میفته چه اتفاقی میفته. خب این صفحه ما اینجا یه آپدیت داشتیم قبلا که اونو حذف کردیم، به جاش وبسیکت اضافه شد. وبسیکت چیه؟ یعنی هست این صفحه الان هر 5 ثانیه بار خودکار آپدیت میشه و لازم نیست کار خاصی انجام بدیم. خب ما میگابایتمون استفاده کردیم و قطع شد. اینجا هم قطع شد، دیزیبل شد، آفلاین شد، همه چی شد. چیز بعدی که اضافه کردیم، مثلا فرض کنیم الان یه 443 گذاشتیم روی VLS، ما میتونیم یه 443 دیگه بذاریم ولی روی هیستوریا میتونیم بذاریم، روی وایرگارد هم میتونیم بذاریم. چرا روی اینا میتونیم بذاریم؟ چرا ساخته میشه؟ دلیلش اینه که این TCP VLS، این UDP، این با هیستوریا UDP هم. خب اینجا دوباره چک میکنیم ساخته شد، بله ساخته شد. اینا رو حذف میکنیم چون دیگه بهش نیاز نداریم. این بود آموزش ما. چیزهای دیگه هم که اضافه شده یه مختصر یه ریویو بکنیم. این قسمت API توکن بود که به در دیولپرها میخوره. اینجا یادم نمیاد چیز خاصی اضافه شده باشه، اینجا شاید یکم قیافش عوض شده باشه، اینجا تستاش تغییر کرده، این خیلی بهتر از قبلیه. و چیز دیگه بذار ببینم،
این قسمت DNS اینجا کلا همش از جدید نوشتیم. اینم نمیدونم تا حالا دقت کرده بودیم، ما اینجا پلیلیست داریم، میتونین استفاده کنین. مثلا چطوری، مثلا یه چه میدونم بزنین خودش اضافه اینم اضافه کردم. دیلیت آل میزنید، دیلیت آل. خب حالا کار به این قسمت نداریم دیگه. اینجا هم یه چیز دیگه هم که اضافه شده، ما اگه اینجا نه همش کاره 2-3 ثانیه اصلی کاری همین نوت بود و آپدیت بعدی. این چیزم براتون توضیح بدم. مولتی این باند چیه؟ ما اگه اینجا یه یوزر بسازیم، مثلا 43 هرچی یه یوزر بسازیم، اینجا سابش رو کپی میکنیم. سابش چیه؟ یه یوزر دیگه میسازیم چند بود قبلی؟ 443 بود بکنم، 443 میذاریم. بعد ساب این قبلی رو توش میذاریم. 443 نبود، ساب قبلی توش میذاریم. بعد اگه ما اینو کپی کنیم بذاریم تو این و این اسپیس داشت و یه ترافیک هم بشه بدیم، مثلا 2 کپی کنیم، سیف کنیم، فلان کنیم و بیایم به این وصل بشیم. خب الان نگاه کن، ایمیل ها یکیه، سابا هم یکیه، همه چی یکی. خب چه اتفاقی میفته الان؟ هیچ اتفاقی که میفته خب نگاه کن، ما به اون وصل شدیم، جفتش شد آنلاین، چون اینا دیگه به هم وصل. الان ما به این وصلیم، بالاییه وصلیم دیگه. بالاییه هم زده مثلا بی نهایت مثلا، ولی در اصل بی نهایت نیست، در اصل اون این بود و قطع میشه. به همین سادگی ما میتونیم مولتی اینبان روی یه دونه ساب داشته باشیم. مثل اینکه یه باگ هم اینجا خورده، این یکی هم باید مثل این قرمزش، حالا اینم بعدا درست میکنم، چیز مهمی نیست. این چیزای پیش پا افتاده گرافیکی مهمی، اصلی کار این بک‌انده دیگه. همین دیگه. امیدوارم از این آموزش هم لذت برده باشین و کمتر از ظاهر پنل ایراد بگیرید، اصل جنس رو دریابید. حالا من خیلی تلاش میکنم خوشگل‌ترش کنم، ولی اینقدر ظاهر پسند نباشید. خدا حافظ شما.